بار اول که دیدمش مثل پسر بچه های 4 ساله خیره شدم به چشمهایش، پا کوبیدم زمین. پدرم نبود که دستش را بگیرم و تکان تکان بدهم. پدرم نبود که حق حق کنم و با التماس بگویم بابا جان، بند دلم به یک جفت چشم گرفتار شده است. پدرم نبود ولی خدا بود. خدا را به زمین آوردم، همینجا کنار خودم. قدش را بلند کردم و هیکلش را درست مثل باباها. بعد هم دستش را گرفتم و تکان تکان دادم. راستش را بخواهید اشکم ریختم و حق حق کنان خواستمش. خدا هم مثل باباهای قوی پی مطلوبم را گرفت و نور ریخت به جانم با یک جفت منظومه شمسی، یک گندمزار مجعد، لب شیرین و گرم ساحل جنوب و یک قوار حریر. سر تا پای لیلی مچار است، مانجاشو لب ساحل کنار است. که تنگرم مویش دلم اما به چشمونش دچار است. انگار قبل از آن هرچه که بود زندگی نبود، درست مثل امروز که هرچه هست زندگی نیست. زندگی همان یک جفت منظومه شمسی بود با 140 مژه در لب بالای هر پلک. شمرده بودم. بیداریش را با خطوط دور مردمکش زندگی می کردم و اگر هم می خوابید بین مژه هایش سیر می کردم. زندگی همان لب شیرین و گرم ساحل جنوب بود. به خدا که بزک نمیخواست، لعل را سرخی ذاتی است، بزک نمیخواهد. اگر زبان میچرخاند و تر میکرد لب ساحل را، برق میافتاد به سرخیش. فرض کن صاعقه بزند به دشت لاله. زندگی همان گندمزار مجعد بود. عطر عجیبی داشت، آن بویی که باد می آورد وقتی از لای درختان جنگل عبور می کند و اتفاقاً سر راهش با یک گروه که عطر گلستان دارند رفیق می شود و سرآخر می رسد به مشامت. به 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 گندمزار زلفش، به به آن پیچ و خم حادث خیزش. زندگی همان قواره حریر بود. انگار این یکی را گل نرسید، با حریر ساختند. همین که میخندید 2 چاه قند در صورتش اکتشاف میشد، آنقدر که ضعفت را میگرفت و 100 بار قوت میداد.
قواره حریر وقتی شال زرد رنگ بلندش را سرش می کرد، آفتابگردان ها می چرخیدند تا گمش نکنند. یک بار همین شال زرد رنگش به یک شاخه نازک گیر کرد. او رفت و تا پود آخر شالش ریش ریش شد. تشبیه و تمثیل نمیدانست که بند دل اگر گیر کند جایی و او برود، تا پود آخرش ریش ریش می شود. نخواست جفا کند کسی را، ولی جفا کرد. منظومه شمسی را با لب شیرین و گرم ساحل جنوب به همراه یک گندمزار مجعد پیچید لای یک قواره حریر. 4 گوشه‌اش را گره زد و رفت. قوی‌تر از اینها بود. قوی‌تر بود که رفت و پهن کرد جایی آن بساط مستی را. به گوشش راز خواندم جار میزد.